این هفته خبر تو خبر خبر داره براتون از موشکی که این هفته از پاریس به قلب عظما شلیک شد و عبا و عمامه ولایت رو حسابی پریشون کرد. میزبانی دوباره پاریس از میتینگ تروریست ها. تلویزیون سعودی العربیه پیش از این نشست خبر داد تعدادی از مقامات امریکایی با حضور در جمع منافقین از راهبرد جدید ضد ایرانی امریکا رونمایی میکنند. رئیس پیشین مجلس نمایندگان آمریکا در تجمع منافقین در پاریس اعلام کرد هدف از فشارها به ایران فروپاشی حکومت است، نه مذاکره با دولت ایران. البته ترس عظما از این گرد همایی کاملا قابل فهمه، چون به زودی صدای این گرد همایی رو از خیابونهای تهران خواهد شنید. این وسط عظما بین خوردن جام زهر یا شاخ به شاخ شدن با دنیا گیر کرده و خودش هم نمیدونه چه غلطی باید بکنه. بعضی نسخه دیگری رو تجویز میکنن، میگن تسلیم بشیم تا دشمن علیه ما موذیگری نکنه. اینها نمیدانن که هزینه تسلیم شدن به مراتب بیشتر از هزینه مقاومت کردن و ایستادگی کردنه. بله، ایستادگی کردن ممکنه هزینه ای داشته باشه، اما دستاوردهای بسیار بزرگی دارد که صدها برابر اون هزینه برای ملت ها ارزش داره. بله، ترسی که نظام رو فرا گرفته ترس از سقوطه، هیچ راه حلی هم براش ندارم. ما امروز اومدیم اینجا بشینیم بررسی بکنیم که مبادا سقوط کنیم. میخوایم بترسیم تو این جلسه و در انتها راهکارهای برون رفت از اون رو پیدا بکنیم. از اون طرف بوفالوی ولایت از یه طرف میخواد اوضاع رو آروم جلوه بده، از یه طرف میخواد همزمان یه پس گردنی هم به شیخ فری بزنه. نتیجهش میشه این خطبه زاگاریت. ما امروز بحران اقتصادی نداریم. ما خوشبختانه امروز صدور نفتمون، صدور گازمون، صدور پتروشیمیمون در داخل از کشور به بیرون به خوبی دارد انجام میگیرد. ارز لازم هم داره برمیگرده. ما مشکل نداریم، کمبود ارز نداریم. مملکت ما کمبود ثروت نداره که ما بگیم بحران اقتصادیه. یه مشکلاتیه که دیگران به وجود آوردن و جریانهای مسئول و مدیر نظام و کارگزار نظام باید بیان این مشکلات رو حل کنن. بله، هیچ مشکلی ندارید. اصلا بحران اقتصادی کجا بود؟ فقط جلو رو به پا یه وقت چپ نکنی ها. از اون طرف شیخ بری هم خودش رو زده به کوچه علی چپ و میگه این خبرها نیست، همه چی مرتبه، فقط دشمنا میخوان سیاه نمایی کنن. چرا امروز بعضی از افراد جامعه ما نسبت به زندگی و آینده زندگیشون نگران هستند؟ جنس که کم نشده. مگه درآمد ما کم شده؟ ما در این 3 ماه درآمد ما کم نشده. ما مقدار دلاری که به خزانه آمده نسبت به 3 ماه پارسال بیشتر شده، کمتر نشده. پس چرا نگرانی وجود داره؟ من به زبان ساده میگم سیاه نمایی آینده. من به زبان ساده میگم ترسوندن مردم، نگران کردن مردم نسبت به آینده. با این تفاصیل باید همه قربون صدقه شیخ بری هم برن بهش دست گلم بدن، منتها اینجوری. البته هموطنان تو فضای مجازی پاسخ شیخ فری رو اینجوری میدن: مملکت خوب شده و معطل یک کلیده، از
اصلا دشواری چیه تورمو کی دیده مملکت خوب شده و معطل یک کلیده اصلا دشواری چیه تورمو کی دیده دکل و ورداشته و برده یه جای خاک کرده با یه یارانه اومده دهن همه رو صاف کرده نمیدونم اون کی بید که کاپشنش عشقی بید همیشه میخندی دنگار بهش دادم بیسکی بید یکی هم اومده داشت تورمای صد درصده به تموم تحریما و خون سردی لبخند زده دشمنای نظام در همه جای ولایت نفوذ کردند. فقط اتاق بازرگانی تهران مونده بود که اون هم بنا به گفته این کارگزار آخوندا به تسخیر دشمنان نظام در اومده. این کجای مملکت اجازه میده یه منافق بره توی هیئت رئیسه اتاق تهران؟ پرونده‌هاشون هست. شما برید اتاق تهران فکر می‌کنی وارد اروپا شدی؟ اصلا یه نفر نمی‌بینی یه حالت ایرانی داشته باشه. حتی لباسش، کت‌شلوارش، رفتارش، حرف زدنش. هفته پیش نوبخت سخنگوی دولت شیخ فری گفت مردم طلاهاشون رو بیارن بدن به دولت. اینم جواب یه شهروند به این روداری سخنگوی شیخ فری. استاد فرمایش فرمودن که مردم طلا و ارزششون رو وارد بازار کنن، تزریق کنن به تمام جامعه. بابا همه این پولایی که تمام این 40 سال علاقم کردید ملت رو، اون پولایی که بردید تو حسابهای خارجیتون بردارید بیارید بدید به ملت، حسابهای آقازاده‌هاتون رو صفر کنید بیارید بریزید تو مملکت، بذارید گردش پول رخ بده. اگه راست میگید ثانیه آخر هم میخواییم بدوشین ها. البته از این حرفا که بگذاریم میریم به قلب قضیه که اسمش براندازیه. خود مهره‌های نظام بیشتر از هر کسی میدونن که اصل داستان چیه. نشون به این نشون که بعد از یه اتفاقاتی که در کف جامعه داره رخ میده، اعتراضات به حق مردمی، شعار مردم رفت به کدوم سمت؟ به این سمت که مثلا سوریه رو رها کن، فکری به حال ما کن. آقا به شما بگم اونی که تو سوریه داره کار میکنه به عنوان مستشار نظامی کارش رو خیلی خوب داره انجام میده. شما گیر بدید به رئیس کل بانک مرکزی ما که اصلا اقتصاددان نیست، وزیر اقتصاد ما که اصلا اقتصاددان نیست، اما شعارها داره میره به این سمت. نارضایتی های اقتصادی مردم رسید به جایی که اینو دارن شعار میدن به مدافعین حرم دارن اهانت میکنن. معلومه هدف اینو هدف اقتصاد نیست. بله هنوز تحریما شروع نشده گاف میشه افتادن به جونم. وای به حالی که شرایط سخت‌ترم بشه. اینایی که تا اینجا گفتیم بدبختی‌های داخلی عضوا بود. حالا بریم سراغ مصیبت‌های منطقه‌ای یا بین‌المللی عظما که از همین حالا دل مهره‌های نظام رو خالی کرده. متأسفانه سال قبل هم از همین تریبون اعلام کردم که روسیه برای ما دوستی مطمئن نخواهد بود و امروز شاهدیم که با تمام وقاحت اسد وزنه هم نوایی خود با پوتین را سنگین تر کرده و حتی حضور شهیدان مدافع حرم را در سوریه کمرنگ و بعضن کتمان می کنند و آخرین خیانت را در اوپک و کنوانسیون بین المللی خضر به چشم خود دیدیم. دور نیست که این دو مهره سیاسی ما را در راه منافع خود و به زودی برای نتانیاهو و ترامپ قربانی کنند. با این حساب هرچی مدافعین حرم تو این مدت شوتیدن گل به خودی بوده. آخر کار آخوندار رو هم از زبان این عضو استبل ولایت بشنوید که میگه مردم چپق هممون رو چاق میکنن. این که میگویند نمایندگان اصاره ملت هستند واقعا این صحت دارد؟ دقیقا و قطعا میشه گفت که این وجود خارجی ندارد. آیا انتخابات ما یک انتخابات سالمی است؟ آیا من نماینده با چه رانت‌هایی و با چه کارهایی و با چه زد و بندهایی وارد مجلس شورای اسلامی میشوم؟ آیا رؤسای جمهور ما با چه قولهایی که حتی یک دومش هم نمیتوانند انجام دهند وارد دولت میشوند؟ واقعا تا کی باید مردم شاهد سوء مدیریت ماها باشند؟ ما شاید منتظر باشیم که مردم بریزند ما نمایندگان مجلس و دولت مردان رو بیرون کنند. در مورد مشکل آب توی ایران خیلی چیزا شنیده بودیم و دیده بودیم،
اما این یکی رو ندیده بودیم که این هموطن شیرازی نشونمون میده. میخوام باهاشون همدردی کنیم. به هر حال خودمون آب گیرمون که نمیاد بخوریم، از لوله آبی آب که نمیاد چی؟ یکم آبم رفتیم آوردیم که خودمون بخوریم. این هم لوله آبی خودش میخورد. بفرد. نیست که آبو گرم بوده. آبو خواهد جمعه دندونه هات یک نزن دست در این در حالیه که بقیه جاهای دنیا از این شیرها هم درست شده. حالا راستی آب مردم ایران رو کی میمکه؟ آب ایران کجا میره؟ یه نمونهش رو تو این ویدیو ببینید. تشکر از عظما به خاطر ارسال آب کارون به عراق. ان جمهوریت الاسلامیه ایرانیه سباقه فی کل الاحوال الى الشعب العراقی فی هذا الوقت و فی وقت مضى و فی وقت آت كنا نتوقع من الجمهوریه الاسلامیه و من السيد الخامنائی ولي امر المسلمين ان هذا الدعم في امداد انابيب ماء من الكارون الى البصره لاحياء ولمساعده هذا الشعب. مردم خونگرم و محروم جنوب با زبان طنز درد بی آبی رو اینطوری بازتاب میدن. وين کجا و حالا این شما و این افاضات حجت الاسلام شوت در باب اقتدار فوتبالی نظام. اروپا رو به چالش کشیدن، هم قهرمان آفریقا رو به چالش کشیدن، هم قهرمان جهان رو به چالش کشیدن. اینا سه تیم اول جهان هستند، سه تیم اول جهان هستند. این معلومه تیم با خیلی کمی وارد شد. این ظاهرا یادش رفته که همریشش قبلا فاتحه فوتبال رو اینطوری خونده بود. فوتبال ورزش استعماریه که انگلیس و آمریکا برای بست نظام دو قطبی در جهان رقم زدن. ولی مادامی که در جمهوری اسلامی تو حکومت همه سکوت میکنن که به یک اجنبی 12 میلیارد تومان حقوق داده میشه تا توپ زدن به مردم یاد بدن، تو این مملکت به تحقق عدالت من شک دارم. خامنه ای چند وقت پیش گفت مردم سفر خارجی نرن و گردشگری نکنن. بعد تیویریش این کارشناس مالکش رو آورد تا با این حرفای مسخره حرفای عظما رو تشریح کنه. گردشگری نه به معنی اینه که ما بریم خارج از کشور و ارز برداریم، دلار برداریم، خرج کنیم. نه، گردشگری از خونه ما شروع میشه، از خودمون شروع میشه. مثلا توی خونمون همیشه یه جای خاصی غذا میخوردیم، حالا موقعیتمون رو تغییر بدیم یه جای دیگه غذا میخوریم. دکوراسیون منزل رو عوض کنیم مثلا. دکوراسیون رو عوض کنیم، محیط اطرافمون رو تغییر بدیم. بهم. یا حتی یه وقتایی بیایم حواسمون به رنگ ها باشه توی خونمون، مثلا یه چیزی رنگش تا حالا زرد بوده، حالا قرمز بشه. همین میشه گردشگری، همین میشه تغییر موقعی. بله، با این حساب این آقا هم در حال انجام نوعی گردشگریه. دو کلمه هم از نوه خمینی دجال بشنوید که افسوس میخوره چرا امامش کم عمر کرد و بیشتر جنایت نکرد. فکر میکنم که مردم ما به خصوص حالا شاید نسلای مثلا سوم و چهارم انقلاب که امام رو دیدن واقعا نمیشناسم. من خودم احساسم اینه که
من خودم همیشه آرزو میکنم کاش امام 10 سال بیشتر عمر میکرد، چون ما 10 سالی که امامو داشتیم تقریبا 8 سال و نیمش جنگ بود و همه چی تحت شعای جنگ. اگه امام 10 سال بیشتر عمر میکرد خیلی چیزا روشن‌تر میشد و خیلی مردم بهتر امام رو میشناختن. توی تیویریش کارشناس آوردن که درباره عواقب باخت تیم ملی فوتبال آلمان حرف بزنه، اما سوتی پارتی میشه. چه سوتی پارتی؟ آلمان باخته، شما چون کاملا آشنایید فضای رسانه‌ای آلمان چه رفتاری با تیم آلمان و مربی آلمان خواهد کرد؟ میتونم به زبان فارسی، خیلی زبان فارسی سخت بگم، در واقع اینا جر داده میشن، یعنی همه رو یعنی به شدت برخورد میکنن، باز میکنن، یعنی از وسط انسان ها رو باز میکنن دیگه. تعارف فاکت تپ جام جهانی همچنان ادامه داره و ما هم سکانس پایانی رو به هنرنمایی این کوچولوی عجوبه اختصاص میدیم. این بزرگ بشه چی میشه؟